کیتی داشت توی خیابونای لندن قدم میزد تا بره سمت یه مغازه. هوا روشن، خیابونا شلوغ و مردم در حال تردد بودن. یه غریبه‌ای که لباسش مقداری نامرتب بود به کیتی نزدیک میشه. یه لیوان دستش بود و ظاهر شبیه افراد هوملس بود. کیتی فکر میکنه این آقا نیازمند پوله و دستشو میکنه توی کیفش تا مقداری پول در بیاره و بده به این آقا. اما همون لحظه اتفاقی میافته که مسیر زندگی کیتی رو برای همیشه تغییر میده. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیب‌تر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به داستان‌های جنایی و هیجان انگیز و واقعی علاقه دارید، میتونید همین الان از زیر این ویدیو دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله کنارش رو هم روشن کنید تا وقتی ویدیوی جدید آپلود میشه از دستش ندید. بریم سراغ پرونده امروز که توی انگلیس در جریانه و با شخصیت اصلیمون آشناشیم. خانومی به اسم کیتی پایپر که ما کیتی تا انتها صداش میکنیم. کیتی توی 12 اکتبر سال 83 به دنیا اومد. همونطوری که گفتم توی انگلیس. پدر و مادرش دایان و دیوید بودن. برادر بزرگترش اسمش پال بود. یک خواهر کوچکتر از خودش هم داشت به اسم سوزی. خانواده بسیار آروم و صمیمی بودن. از این خانواده هایی که همه با هم دوستن، محیط خیلی محیط صمیمیه. دوران کودکی کیتی بسیار معمولی بود، بدون هیچ ماجرای عجیب و غریبی. همیشه پر از انرژی بود و خانواده‌اش تاثیر خیلی زیادی توی شکلگیری شخصیتش در آینده داشتن. توی دوران مدرسه دانش آموز خوبی بود، هومورکاشو انجام میداد، با معلما درگیر نمیشد، دردسری درست نمیکرد، ولی از اون دخترهایی نبود که خیلی توی مدرسه محبوب باشه و یه عالم دوست دور و برش باشه. همیشه یکم نسبت به ظاهرش احساس ناامنی میکرد. میدونید چیزی که خیلی از ماها توی سنین نوجوانی و کودکی تجربهش کردیم. اما برعکس خیلی ها این حس توی روابط اجتماعیش بعدها تأثیر نمیذاره. شاید یکی از بزرگترین دلایل شخصیت مادرش بود. مادرش میشه گفت بزرگترین دوست کیتی بود. از این آدمهایی بود که همیشه پشت دخترش بود، همیشه بهش انرژی میداد، همیشه بهش اعتماد به نفس میداد، همیشه بهش این حس رو میداد که تو کافی هستی، تو بی‌نظیر هستی، این حس بد رو راجع به ظاهر خودت نداشته باش. و اصلی ترین شخصی بود که کیتی همیشه توی زندگیش بهش تکیه میکرد. بعد از اینکه دوران مدرسه‌اش تموم میشه، انقدر از بچگی عاشق دنیای مد و زیبایی و رسانه‌های مختلفی که مربوط به فشن و زیبایی هستن علاقه داشت، تصمیم میگیره همون مسیر رو جلو ببره. میره توی رشته زیبایی شناسی آموزش میبینه و البته خب باز هم من اشاره میکنم به خانواده‌اش. مادر و پدرش هم توی این تصمیم گیریش بی تأثیر نبودن. مادرش که گفتم خیلی حامیش بود، زن خیلی خوش‌تیپی هم بود، پدرش هم آرایشگر بود. خب کیتی توی چنین محیطی بود و خیلی راحت میتونست به بلند پروازی‌هاش پاسخ بده. خانواده‌اش هم پشتش بودن، پس چرا که نه. تصمیم میگیره وارد دنیای مد شه. اما شهری که زندگی میکرد یک شهر کوچیک بود و میدونست برای پیشرفت باید بره به لندن. پس تصمیم میگیره که با اینکه تازه از دوران نوجوانی پا گذاشته توی دوران جوانی، خانواده‌اش رو ترک کنه و مستقل شه توی لندن زندگی کنه. درسته که الان رفته تا وارد صنعت مد و دنیای فشن شه، اما خب مثل خیلی های دیگه از همون ابتدا نمیتونه وارد این صنعت شه. شروع میکنه به پیدا کردن شغل‌های موقت. مثلا پاره وقت به عنوان گارسون کار میکرد، توی جاهای مختلف شغل‌های مثلا کوچیک کوچیک برمی‌داشت و از اون طرف هم داشت تلاش میکرد که جامعه رو بشناسه، مد رو بیشتر بشناسه و بتونه خودش رو به قولی توی صنعت مد جا بندازه. توی چند تا از ویدیوهای مختلف شرکت میکنه برای خواننده‌ها به عنوان
مدل، توی مسابقه هنرهای رزمی به عنوان این دخترهایی که توی رینگ فعالیت میکنن مدتی شرکت میکنه. خب واقعا هم ظاهر زیبایی داشت و همونطوری هم که چندین بار گفتم علاقه داشت به هر چیزی که مربوط به فشن و زیبایی و بیوتی باشه. حتی یه مدت توی مسابقه زیبایی میس وینچستر شرکت میکنه توی سال 2006 و مقام دوم رو کسب میکنه و همه اینا فقط داشت خیلی سریع توی چند سال اولی که توی لندن رفته بود اتفاق میافتاد و خب این داشت نشون میداد که کیتی چقدر استعداد داره، چقدر دختر زرنگ و باهوشیه و چقدر سریع داره این مسیر موفقیت رو طی میکنه. اوایلش که رفته بود لندن همراه با چند تا از دوستاش توی یه آپارتمانی با هم زندگی میکردن توی بخش شمالی لندن، ولی خب بعدها میتونه برای خودش یک خونه جدایی رو اجاره کنه. بسیار توی این خط زمانی که ما هستیم دختر زیباییه، بسیار پر انرژیه، واقعا در آستانه تبدیل شدن به یک ستاره است و خیلی ها مجذوبش میشدن. برسیم به سال 2008 که کیتی الان 23 ساله شده و با یک مرد 31 ساله‌ای آشنا میشه. آقایی به نام دنیل لینچ که ما تا انتها دنیل یا دنی صداش میکنیم. رابطه‌شون بسیار احساسی و عاشقانه و پرشور شروع میشه. محبت‌های خیلی زیادی از سمت دنیل میدید. خیلی بهش علاقه پیدا کرده بود. کیتی از شهر خیلی کوچیک اومده بود به لندن شلوغ، لندن پرهیجان و پرهیاهو و دنبال جایگاه خودش توی دنیای مد بود. مجذوب رفتارهای دنیل میشه. دنیل خیلی پسر خونگرمی بود. خیلی دلسوز بود، مهربون بود، دوست داشتنی بود. از این شخصیت هایی داشتش که توی همون ساعت های اولیه شما میتونستی بهش علاقه پیدا کنی. مرد حمایتگری بود، اما این رفتار دنیل ثابت نمیمونه و کم کم همه چیز تغییر میکنه. دنیل به یه سری دارو اعتیاد داشت. داروهایی مصرف میکرد که خب بعضی از ورزشکارها و بدنسازها برای افزایش حجم عضلات و قدرت بدنیشون مصرف میکنن. و مصرفش در حد حالا فقط ورزش نبود، واقعا اعتیاد پیدا کرده بود. میگفت به اسم ورزش ولی خب واقعا معتادشون شده بود. از اون طرف طرفدار پروپا قرص هنرهای رزمی هم بود، ولی خب اینا چیزایی نبودش که حالا خیلی بخواد مشکل ساز بشه تو رابطه‌شون. اون چیزی که راجع به دنیل مهم بود و کیتی خبر نداشت این بود که دنیل یک شخصیت تاریک و کنترلگر داشت. ولی همونطوری که اشاره کردم دنیل اصلا روزهای اول این چیزها رو به کیتی نشون نداده بود و دقیقاً برعکس اینها رو اتفاقاً به کیتی نشون داده بود. کیتی اینجوری بود که وای چه رابطه عالی رو من پیدا کردم. یه چیز دیگر رو هم که دنیل از ابتدا با دروغ شروع کرد و کیتی بعدها متوجه شد و اون موقع نمیدونست این بودش که کیتی فکر میکرد این دو نفر اتفاقی تصادفی همدیگر رو دیدن، در صورتی که اینطور نبود. دنیل از مدتها قبل توی پروفایل فیسبوک کیتی بود. اون موقع فیسبوک مثل اینستاگرام الان خیلی خوب معروف تر بود و افرادی که میخواستن به خصوص توی دنیای مد و فشن و اینا باشن حتما باید وارد فیسبوک میشدن. خب کیتی هم خیلی توی فیسبوک فعالیت داشت و دنیل دورادور کیتی رو دیده بود، براش درخواست دوستی فرستاده بود. کیتی تعداد دوستاش زیاد بود، اصلا یادش نبود من کیو اکسپت کردم کیو نکردم و از اون طریق داشت دنبالش میکرد. میدونید یه جوری تارگت قرار داده بودش که یک فرصتی موقعیتی پیدا کنه و بره جلو با کیتی آشناشه و همین کار رو هم میکنه. اما اینو جوری ظاهر سازی میکنه، نشون میده که کیتی فکر میکرد وای چقدر عاشقانه و تصادفی ما هم رو ملاقات کردیم. اینی هم که میگم دنیل داشت کیتی رو یه جا میدید، یعنی خیلی وقت بود مواظب کیتی بود. از همون روزهای اولی که کیتی پاش رسیده بود لندن شاهد زندگی و لایف استایلش از طریق همون فضای مجازی بود، شاهد پیشرفت کیتی شده بود. میدید که خب مثلا اوایلش کیتی اومده توی لندن یک زن سرگردونیه ولی بعدش هی داره پله های پیشرفت و پشت سر هم طی میکنه. همه اینا رو دنیل میدید. یه روز که احساس میکنه کیتی دیگه خیلی واقعا به یک موفقیت
خوبی تو زندگیش رسیده و الان وقتشه به کیتی پیام میزنه، بهش حالت اینجوری میگه که مثلا من الان دیدم تو توی فرندام هستی ولی خب نمیشناسمت، مثلا بیا با هم بیشتر، چقدر جذابی و از این حرفا، و رابطهشون اینطوری شکل میگیره. در حالی که کیتی فکر میکرد واقعا دنیل الان دیدتش، ولی دنیل چندین و چند ماه بود که داشت زاغسیاشو چوب میزد. بالاخره اولین قرارشون رو میذارن که حضوری هم رو از نزدیک ملاقات کنن. توی اون قرار اول دنیل بسیار مرد با اعتماد به نفسی بود، رفتارهایی میکرد که کاملا حس امنیت به کیتی میداد. کیتی هیچ احساس خطری نکرده بود توی همون حتی قرار اولشون و قرارهای بعدی، و اینجوری میشه که هی مشتاقتر بود من بیشتر دنیل رو ببینم، بیشتر باهاش قرار بذارم و رابطه رو صمیمیتر و عمیق‌تر کنیم. کسی هم تو زندگی کیتی نبود و خب احساس میکرد که الان دنیل داره به من یک حس امنیتی میده، برای همین یک مقدار این رابطه احساسیشون سریعتر از خیلی از روابط دیگه میره جلو. ما خیلی از روابط رو دیدیم که چندین ماه طول میکشه تا با هم وابستگی عاطفی پیدا کنن، اما توی رابطه اینا تو هم روزهای اولیه این وابستگی عاطفی شکل میگیره. ولی هر چی که زمان گذشت توی چندین روز آینده رفتار دنیل تغییر کرد. کنترلگر شد، حسادتش رو داشت نشون میداد، در حدی که دیگه دوست نداشت کیتی با دوستاش بیرون وقت بگذرونه، دوست نداشت کیتی اصلا کلن به جز خودش با کس دیگه ای وقت بگذرونه. از یه جایی به بعد شروع کرد توهین کردن به کیتی، شروع کرد تحقیر کردنش، و این توهین ها و تحقیرها اونجوری نبود که حالا یه بار یه چیزی از دهنش بپره، مداوم بود. کیتی هم خب دختری بودش که جلوی روی دنیل وای میستاد، مثلا میگم به تو ربطی نداره، من دارم با دوستان میرم بیرون، من کار اشتباهی نمی کنم. و هر جا که یه ذره میکشید عقب خودشو و دنیل میفهمید اوکی من الان خیلی دارم به کیتی فشار میارم، یهو میرفت تو قالب اون من آدم عاشقی ام و خیلی دوستت دارم و اثر عشق زیاده که این کنترلگری ها رو واسط دارم، اون نقش رو بازی میکرد. ذهن کیتی رو به بازی می گرفت، ذهنش رو دستکاری می کرد و آبا که از آسیاب می افتاد دوباره اون لجنهای درونش رو نشون می داد. در نهایت رابطهشون انقدر سنگین میشه که کیتی موضوع رو با یکی از دوستاش در میون میذاره. به یکی از دوستاش میگه ببین من این رابطه‌ای که تازه وارد شدم با این پسره اینطوریه و همچین رفتارایی داره و نظر تو چیه؟ و اون دوستش بهش میگه که ببین اینا کاملا کنترلگریه، اینا اصلا نرمال نیست، بسیار آزاردهنده است و کاملا تو تحت فشاری، تو داری از موفقیت‌ها دور میشی، همه فوکوست فقط اومده رو فشارهایی که این آدم داره بهت وارد میکنه. و تازه اونجا کیتی متوجه میشه که اوکی پس من درست حس کردم و اونجوری نیست چکار بگم من دارم اشتباه قضاوت میکنم، این آدم واقعا آدم سمی و خطرناکیه. توی این خط زمانی که هستیم و کیتی متوجه شده که این رابطه یه جاییش داره میلنگه، فکر نکنید حالا چندین و چند ماه گذشته، نه، الان هفته های اول رابطه شونه و کیتی خوشبختانه زود متوجه شده. دیدش که دنیل اون مرد مهربون و دوست داشتنی که اوایل رابطه خودش رو نشون میداد نیست، چهره واقعیش رو خیلی زود نشون داده. 2-3 هفته از شروع این رابطه گذشته و کیتی تصمیم میگیره که باید رابطه رو تموم کنه. اما خب دنیل قرار نبود به این راحتی یا این تصمیم رو قبول کنه و از کیتی بگذره. 28 مارس سال 2008 اتفاقی میفته که برای همیشه توی ذهن کیتی حک میشه و نمیتونه هرگز اون شب رو فراموش کنه. اون شب قرار بود با دنیل با هم برن بیرون. ما اینجا 2 روایت داریم. توی بعضی از منابع گفتن که کیتی و دنیل با هم یک قرار عاشقانه‌ای گذاشته بودن و قرار بودش که با هم شام رو توی یک هتلی بخورن و صحبت کنن و حالا در انتهای این صحبت، مثلا انتهای شبی که قرار بود خیلی رمانتیک و شیرین باشه، یک اتفاقی میفته. توی بعضی منابع دیگه میگن اون شب کیتی با دنیل قرار گذاشته بوده که هم رو بیرون ببینن و راجب این موضوع که آقا من دیگه نمیخوام با تو توی رابطه باشم صحبت کنم، و دنیل هم بهش گفته که اوکی بیا حداقل این قرار آخرمون رو، این که میخوایم راجب اتمام این رابطه صحبت کنیم، یه قرار عاشقانه‌ای باشه، مثلا بیا توی هتل هم دیگه رو ببینیم.
من خودم روایت دوم رو بیشتر قبول دارم، چون کیتی یک زنیه توی این خط زمانی که میخواد این رابطه بیاد بیرون. برای چی باید وارد یک قرار عاشقانه‌ای باشه با یک نفر؟ میدونید به نظرم روایت اول یه ذره بزرگ نماییه، یه ذره اینجوری روایت کردن که داستانهاشون فروش بیشتری داشته باشه. من خودم به روایت دوم میچسبم، ولی به هر حال هر دوتا رو بهتون گفتم. اون چیزی که مهمه اینه که کیتی دیوید رو توی هتل میبینه و به محض اینکه در هتل بسته میشه، در اتاق هتل بسته میشه، اون اتفاقهایی که نباید بیفته میفته. وقتی در بسته میشه، دنیل انگار تبدیل میشه به یک هیولا. بسیار پرخاشگر میشه. رفتارش تهدیدآمیز بود، رفتارش واقعا خطرناک بود. اون مردی که اوایل خودش رو خیلی مهربون و جنتلمن نشون میداد و اصلا از این طریق وارد زندگی کیتی شده بود، دیگه اصلا هیچ نشونی ازش وجود نداشت توی اتاق. الان فقط شکل یک شکارچی بیماری بود که نمیخواست طعمش رو از دست بده. از اینجا به بعد کیتی 8 ساعت جهنمی رو سپری میکنه که دیگه تبدیلش نمیکنه به اون آدم سابق. دنیل شروع میکنه کیتی رو بارها و بارها کتک زدن به خاطر اینکه تو میخوای منو ترک کنی. بسیار شدید کتکش میزنه. بعد از این کتک ها به کیتی تجاوز میکنه و یک تیغی میاره. این تیغو میذاره کنار صورت کیتی و تهدیدش میکنه، میگه که اگر منو ترک کنی با این تیغ صورتتو تیکه و پاره میکنم. خب میدونست که کیتی میخواد وارد دنیای مد و زیبایی شه، میدونست که صورت براش خیلی مهمه. کیتی هنوز توی این بخش از زندگیش تصمیم نگرفته بود که میخواد به عنوان یک بازیگر وارد مثلا دنیای حالا مد و بازیگری شه، یا به عنوان یک مدل کار کنه، یا خودش به عنوان طراح بره جلو. اما میدونست که بالاخره آیندهش مربوط به دنیای مده و خب تعارف نداریم دیگه، کسی که میخواد وارد چنین دنیایی بشه باید ظاهر زیبایی هم داشته باشه و دنیل این موضوع رو هم میدونست. تیغو گذاشته بود روی صورتش، داشت تهدیدش میکرد که صورتتو تیکه تیکه میکنم. حتی یه جایی تهدیدش میکنه، میگه ببین فکر میکنی کشتن تو برای من کاری داره؟ من دار میزنمت. تو میخوای منو ترک کنی؟ از همین سقف یه دار درست میکنم، دار میزنمت. میبینی خیلی ریلکس، نگاه مثلا داره رسیپی یک غذا رو میگه. یه چاقو دستش بود، چندین و چند بار با اون چاقو ضربه های عمیق به بازوی کیتی وارد میکنه و حالتی بود که اصلا یک لحظه بسیار عصبانی و خشمگین بود. لحظه بعد میشست و گریه میکرد، التماس میکرد به کیتی، میگفت که تو با رفتنت زندگی منو خراب میکنی، همین الان زندگیمو خراب کردی، دوست ندارم برای همیشه از دستت بدم و اصلا یه رفتار خیلی بیمارگونه‌ای. کیتی نمیخواست اون شب بمیره، میخواست زنده از در اون اتاق هتل بیاد بیرون. برای همین توی اون لحظه های تاریک و ترسناک فقط یه چیز توی ذهنش میاد، میگه که خونوادم، اگر که من خونوادم رو دیگه هیچ وقت نبینم چی؟ پس تصمیم میگیره بازی رو به نفع خودش ببره جلو و تغییر بده. با این که دنیل بسیار کتک زده بودش، دنیل بهش تجاوز کرده بود، دنیل بازوش رو چند جای بازوش رو با چاقو زخمی کرده بود، اما با آرامش و نرمی شروع میکنه با دنیل صحبت کردن و آروم کردنش. میره کنارش میشینه، نازش میکنه، بهش میگه ببین اشکالی نداره، من رفتار امشب تو رو میبخشم، کسی لازم نیست چیزی بدونه، بیا از این هتل لعنتی بریم، مثلا فضای این هتل فضای بدیه، باعث شده ما بحثمون بشه، بذار من برم خونه یه دوش بگیرم و راجع به بهبود این رابطه، راجع به این که چه راههایی رو ببریم جلوی که رابطمون رو بهتر کنیم، حتما با هم دیگه فکر میکنیم. دنیل بین خشم و احساس گناه گیر کرده بود. توی اون پوینت باور میکنه اوکی کیتی واقعا قصد نداره به کسی چیزی بگه و واقعا میخواد رابطه رو با من نگه داره. برای همین قبول میکنه. از هتل میرن بیرون، کیتی سوار ماشین میشه، در واقع سوار ماشین دنیل دیگه. دنیل تا دم خونه میرسونتش و همین که کیتی میرسه خونش، در اتاق از پشت قفل میکنه و از ترسش 2 روز تمام پاشو از خونه بیرون نمیذاره. با اینکه زخمی شده بود، با اینکه آسیب دیده بود، اما خونه رو ترک نمیکنه. ولی خب قرار نبود کابوس کیتی تموم شه. دنیل تمام مدت پیام میزد بهش، زنگ میزد، التماس میکرد، عذرخواهی میکرد، میگفتش که من اشتباه خیلی بزرگی مرتکب شدم اون روز، مثلا توی هتل نباید اون کارها رو میکردم، به من یک فرصت دیگه بده. اما کیتی تصمیمش رو گرفته بود. توی پیام ها بهش میگه که
نه همه چیز بین ما تموم شده، من به هیچ عنوان نمیتونم با یه همچین آدمی رابطه‌ام رو ادامه بدم. و بالاخره بعد از 2 روز وقتی که حالش یک مقداری بهتر میشه و شجاعت این رو پیدا میکنه که از در خونه بزنه بیرون، میره تازه به بیمارستان رویال فری تا زخمهاش رو درمان کنه. ولی وقتی که دکترها میبینن بدنش اینا زخمیه، حقیقت رو بهشون نمیگه. میدونید هنوز از دنیل وحشت داشت، میترسید که اگر که من به دکترها بگم، دکترها به پلیس بگن، بعدش پلیس بره با دنیل صحبت کنه اما دستگیرش نکنن چی؟ این آدم دیوونه است دیگه، میاد واقعا یه بلایی سر من میاره، شاید واقعا بیاد منو دار بزنه یا مثلا با تیغ و اینا رو صورتم یه کاری بکنه. از بیمارستان میره خونه، چند روز دیگه میگذره، حال روحیش خیلی بد بود، خیلی به هم ریخته بود کیتی. دنیل هم همچنان دست بردار نبود. از یه جایی به بعد دیگه تصمیم میگیره اصلا پیاماشو جواب نده، تا اینکه دنیل یه چند ساعتی خبری ازش نمیشه و یه جای پیامی به کیتی میزنه، واسش مینویسه که ببین من یه پیامی توی فیسبوک برات گذاشتم و اوکی باشه، من احترام میذارم دیگه به این که تو میخوای این رابطه رو تموم کنی، فقط برو اون پیام منو توی فیسبوک بخون، این آخرین خواسته منه، پیام منو توی فیسبوک بخون، بعدش میخوای هر کاری بکنی با زندگیت بکن، اشکالی نداره. کیتی هنوز توی این پوینت میترسه از دنیل و پیش خودش میگه که اوکی چیز خاصی که من نخواسته، فقط خواسته که پیام فیسبوکش رو بخونم دیگه، حالا کار خیلی خاصی نیستش که اگر با خوندن پیام فیسبوکش این آدم دیگه از زندگی من میکشه خودشو کنار، باشه اوکی، من که این همه پیام از تو خوندم، یه پیام فیسبوکم روش. ولی خب یک مشکلی وجود داشت، اونم این که کیتی توی خونش اینترنت نداشت. اگر که میخواست پیام دنیل رو بخونه، اگر میخواست مثلا فیسبوکش رو چک کنه، باید میرفت کافینت محله و از اونجا چک میکرد، از اونجا به فیسبوک وصل میشد، پیام دنیل رو میخوند. و این دقیقاً همون چیزی بود که دنیل میخواست کیتی انجام بده. درست از لحظه‌ای که کیتی پاشو از در خونه گذاشت بیرون، زنگ زدن‌های دنیل بهش شروع شد. یک سره بهش میگفت که کجایی؟ چی پوشیدی؟ چقدر دیگه میرسی؟ مثلا کدوم کافینت میخوای بری؟ و رفتارش خیلی رفتار عجیبی بود. من دارم داداش با تو به هم میزنم، به تو چه که چی پوشیدم، به تو چه که کجا دارم میرم، یا حالا هر چیز دیگه. خیلی عجیب بود. ولی خب کیتی نمیتونست هیچی هم نگه، گفتم ترسیده بود از این آدم دیگه و سعی میکرد مثلا سربسته جوابشو بده و باز بحثی بینشون به وجود نیاد. ولی دلیل داره. این سوال هایی که دنیل داره از کیتی میپرسه همه دلیل داره و حالا ما هم جلوتر، یک مقدار جلوتر بهش میرسیم. کیتی از خونه زده بیرون، روز، هوا روشنه، خیابون بسیار شلوغه، پر از آدم، مردم همه دارن رد میشن، تردد خیلی زیاده و خیابون شلوغی که میدونید یه جایی که هیچ کس فکر نمیکنه ممکنه واقعا اتفاق بدی بیفته. کیتی یه کاپشن توسی رنگ پوشیده بود، گوشیش دستش بود، خب تمام مدت داشت با دنیل صحبت میکرد، به سوالهای عجیبش پاسخ میداد. توی مسیر کافینت داشت راه میرفت، همچنان دنیل پشت خط بود که یه مردی با یه هودی یه ذره به هم ریخته‌ای میاد جلو، آروم از کنارش رد میشه. وای میسه جلوی کیتی، توی دستش یه لیوان قهوه بود و دستاشو با یه حالتی رو به جلو گرفته بود، یه حالتی که انگار داره گدایی میکنه. کیتی فکر کرد این آقا یک آقای هوملسیه و داره پول گدایی میکنه. دستشو میکنه توی کیفش که یک مقداری پول در بیاره به این آقا بده و این مرد همجوری که روبروش وایساده بود یه چیزی زیر لب میگه، چند قدم به کیتی بیشتر نزدیک میشه و توی یک چشم به هم زدن محتویات داخل اون لیوان قهوه رو مستقیم میپاشه تو صورت کیتی. کیتی برای چند ثانیه هیچ چیزی حس نمیکنه، فقط احساس میکنه یک رطوبت داغ، یه چیز داغ ریخته شده روی صورتش، مثل یک نوشیدنی بسیار بسیار داغ. بعد از چند ثانیه این داغیه تبدیل میشه به درد و یک سوزش واقعا وحشتناک. چشماش شروع کرد به سوختن، دیدش تار شد، هیچ جا رو نمیتونست درست و حسابی ببینه. توی گوشش صدا میپیچید، یک صدای واقعا کرکننده، یک سوتی توی گوشش داشت میومد. حتی توی گوشش هم سوزش احساس میکرد و حسش اینطوری بود که اجزای صورتم داخل گوشم انگار دارن آب میشن. انقدر دردش زیاد بود
که همینطوری داشت نان استاپ جیغ میکشید، فریاد میزد و خودش صدای خودش رو نمیشنید. اطرافیان میدیدن که یک زنی وایساده و داره فریاد میزنه، اما خودش نمیفهمید که داره جیغ میزنه. اون مردی که با لیوان قهوه جلوی کیتی وایساده بود اسمش استیفن سیلوسترا بود. استیفن کیه؟ استیفن یکی از دوستهای دنیله. اما موضوع اصلی اینه که توی اون لیوان قهوه اصلا قهوه‌ای وجود نداشت. اون لیوان پر از اسید بود. دنیل این حمله رو از قبل طراحی کرده بود. استیفن رو از قبل میشناخت، استخدامش کرده بود، بهش گفته بودش که باید روی صورت کیتی اسید بریزی. یه انتقام از پیش طراحی شده، از قبل برنامه ریزی شده. یه نقشه دقیق برای نابود کردن چهره زنی که دیگه نمیخواست باهاش بمونه. فقط تصمیم گرفته بود رابطه سمی و با این آدم مسموم به اتمام برسونه. دنیلی که خودش مجذوب زیبایی کیتی شده بود، الان که فهمیده بود کیتی دیگه نمیخواد کنارش باشه و میخواد اون رابطه مسموم رو به انتها برسونه، تصمیم گرفت که زیباییشو ازش بگیره. و نکته دردناکتر میدونید چیه؟ لحظه‌ای که این اتفاق افتاد، لحظه‌ای که اسید پاشیده شد تو صورت کیتی، دنیل هنوز پشت خط با کیتی بود. اصلاً برای همین هی ازش میپرسید که کجایی؟ پشت خط با من بمون، با من صحبت کن. گوشی رو قطع نمی کرد. میخواست صدای درد و رنج و فریادش رو بشنوه. ببینید میزان مریض بودن یک مرد باید تا کجا پیش بره، چقدر باید فراتر بره. اسید صورت، گردن، سینه و دستهای کیتی رو سوزوند. هر جایی که این مایع اسید بهش برخورد کرده بود، پوستش شروع کرده بود به تاول زدن و ذوب شدن. کیتی توی شاک و درد همینجور تلو میخورد، جلوش رو نمیدید، نمیدونست باید کجا بره چیکار کنه. خودش رو به اولین مغازه‌ای که دید رسوند، یک حالت مثلا کافه‌ای بود. میره بودو خودش رو به سینک آب میرسونه، آب رو باز میکنه، شروع میکنه آب پاشیدن به صورتش، اما خب دیر شده بود و اسید در حال خوردن بافتهای صورت و بدنش بود و واقعا آب اثر خیلی زیادی نداشت. تازه اینجا مردم میفهمن که یه چیزی تو صورت این دختر پاشیده شده، آمبولانس خبر میکنن. اصلا خیلی هاشون هم نمیفهمیدن حالا اسیده، ولی میفهمیدن یه حال بدی داره کیتی. آمبولانس خبر میکنن و 2 اتفاق خیلی بد میفته اینجا. یکی این که آمبولانس خیلی طول میکشه تا بیاد. 2 این که یعنی حدود 1 ساعت طول میکشه تا آمبولانس خودشو برسونه و 1 ساعت برای کسی که اسید روش ریخته شده، وای نمیدونم چجوری باید بیان کنم، خیلیه. بعد از این 1 ساعت که آمبولانس رسید، اتفاق بد بعدی دیگه این بودش که نمی اومدن وارد این کافه شن، نمی اومدن داخل. میگفتن که کیتی باید خودش بیاد بیرون و کیتی اصلا نصف جون افتاده بوده رو زمین. چرا نمی اومدن؟ میترسیدن شخص مهاجمی که اسید رو پاشیده هنوز توی اون کافه باشه، در صورتی که اصلا مهاجم توی خیابون و شلوغی و بین مردم اسید رو پاشیده بود. بالاخره با 1000 قروفری که آمبولانس داشت، کیتی رو میتونن به بیمارستان چلسی برسونن. جراحاتش انقدر وحشتناک و شدید بود که پزشکا تصمیم گرفتن برای نجات جونش باید به کمای مصنوعی ببرنش. کمای مصنوعی یعنی پزشکا مخصوصاً با داروهای خاص شخص بیمار رو توی یک وضعیت بیهوشی عمیق قرار میدن تا بدنش بتونه بهتر به درمان پاسخ بده و درد کمتری رو حس کنه. یعنی برای چند روز مثل یک کما میشه، مثلا بیهوش میشه ولی زنده است. زندگی کیتی به معنای واقعی کلمه رو لبه تیغ بود. تیم پزشکی بیوقفه تلاش میکردن تا زنده نگهش دارن و این خبر به گوش پدر و مادرش هم میرسه. پدر و مادرش میان به بیمارستان. دایان مادر کیتی وقتی دخترش رو میبینه با صحنه ای روبرو میشه که تمام دنیاش زیر و رو شد. دختر زیبایی که سالها برای بزرگ کردنش زحمت کشیده بود، به جونش وصل بود، دختری که همیشه آرزو داشت وارد دنیای مد و زیبایی بشه و خیلی هم چهره زیبایی داشت، همه از زیباییش صحبت میکردن، الان روی تخت ICU افتاده بود، در حالی که دکتر مدام روی صورتش داشت آب میریخت تا
اثر اسید رو کاهش بده. اما صحنه‌ای که مادرش دید چهره دخترش نبود. صورت کیتی متورم بود، سیاه بود، پر از زخم‌های وحشتناک بود. شبیه یه چیز ترسناک شده بود. شبیه هر چیزی بود به جز دخترش کیتی. چشماش کاملا بسته شده بود. انگار جوش خورده بود به هم. یه لوله توی دهنش گذاشته بودن و زبونش انقدر به خاطر اسید ورم کرده بود که حتی نمیتونست دهنش رو ببنده. از یه جایی به بعد دکترها میبینن دیگه آب معمولی برای کیتی فایده نداره و برای همین یک محلول خاصی که به اصطلاح اگه بخوام اصطلاح فارسیشو بگم مثلا میشه محلول ضد اسید، یه همچین چیزی، از یه بیمارستان دیگه ای ارسال میکنن به این بیمارستان که از این محلول روی زخم‌های کیتی استفاده کنن. آب دیگه جواب نبود. صدماتی که اسید به کیتی وارد کرده بود فراتر از سوختگی معمولی بود. تمام لایه‌های پوستش از بین رفته بودن. گوشت و اعصابش سوزونده شده بودن. آسیب‌ها به قدری شدید بودن که دچار سوختگی درجه 4 شده بود، چیزی که خیلی کم پیش میاد و چشمش کاملا نابینا شده بود. ولی خب این فقط ظاهر قضیه بود. کیتی مقداری از اسید رو هم قورت داده بود. مری و معده‌اش هم شدیداً آسیب دیده بودن و پزشکا اینجوری بودن که ما اصلا نمیدونیم کیتی زنده میمونه یا نه که حالا بعداً راجع به ظاهر و زیباییش بخوایم صحبت کنیم. کیتی 12 روز توی کمای مصنوعی بود. کل این 12 روز هر ثانیه‌اش پزشک‌ها به خانواده‌اش میگفتن امیدی بهش نیست و خانواده‌اش هم کل اون 12 روز براشون مثل جهنم گذشت. نمیدونستن که کیتی اصلا میتونه زنده به هوش بیاد، از این ماجرا بیرون بیاد یا نه. بالاخره بعد از 12 روز کیتی به هوش اومد، اما هیچ چیز براش مثل سابق نبود. تنها راهی که میتونست با خانواده‌اش ارتباط برقرار کنه نوشتن بود، یادداشت گذاشتن بود. اون هم نه خیلی طولانی، به صورت مثلا چند کلمه، جمله‌های بسیار بسیار کوتاه. سوال‌هایی که میپرسید دل همه رو به درد می آورد. واقعا آدم بغضش میگیره. مثلا نوشته بودش که من کور شدم، کجا هستم، من مردم، چرا هیچ جا رو نمیبینم، کمکم کنید. بعد دستشو کشید به چهره والدینش و دید که صورتشون خیس از اشکه و فهمید خب یه چیزی شده که خانواده من دارن اینجوری گریه میکنن. موضوع فقط نفس کشیدن من نیست، یک اتفاقی افتاده. براشون یک چیزی می نویسه، خیلی کوتاه می نویسه برای مادر و پدرش که گریه نکنید، واقعا متاسفم، منو بکشید. اما دیگه وقتش بود که واقعیت رو بهش بگن. وقتش بود که بفهمه چه اتفاقی براش افتاده و وقتی بهش میگن مدام براشون رو کاغذ می نوشت که منو بکشید، یه کاری بکنید که من بمیرم، من نمیخوام زندگی کنم. بعد از مدتی یکی از چشماش یک مقدار دیدش برگشت، هنوز تار میدید ولی خب میتونست تا یه حدی ببینه و خیلی اصرار داشت که چهره خودش رو توی آینه ببینه. از روی تخت بلند میشه، میره تو آینه به خودش نگاه میکنه و وحشت میکنه. اون کسی رو که جلوی آینه میدید میگفت نمیتونم بهش بگم انسان، من اصلا یک موجود دیگه ای بودم. میگه چیزی که من توی آینه دیدم نه انسان بود، نه یک زن بود، نه یک مرد بود، اصلا هیچی نبود، اصلا یک مرده متحرک بودم. عکس‌هاش موجوده توی اینترنت، من تا حدی میتونم عکس‌هاش رو براتون بذارم. از یه حدی به بعد ویدیو به مشکل میخوره و واقعا هم خیلی دلخراشه. حالا اگر که مایل هستید اسم و فامیلش رو اگر که سرچ کنید توی اینترنت میاره و میتونید ببینید و میفهمید چرا این حرف‌ها رو راجع به خودش میزد، میفهمید چرا من دارم اینا رو میگم. واقعا وضعیت صورتش افتضاح بود. یعنی من عکساشو داشتم نگاه میکردم که حالا بتونم پرونده رو بهتر درک کنم و بیام برای شما تعریف کنم. تا چند روز اعصاب من به هم ریخته بود و همش تو ذهنم بود این پرونده. انقدر چهرش افتضاح شده بود که خودش دیگه نمیتونست خودش رو توی آینه ببینه. از دیدن چهره خودش وحشت میکرد و هر آینه‌ای کنارش بود و میگه اصلا بذارین اونور، من اصلا نمیخوام خودم رو دیگه توی آینه نگاه کنم. و یه چیز دیگه‌ای که خیلی بیشتر از اینا اذیتش میکرد تصور ریاکشن مردم بود. اینکه مردم چه ریاکتی میخوان نشون بدن، اینکه مردم الان با این چهره من رو ببینن توی خیابون یا اماکن عمومی جز اینه که میخوان فریاد بزنن و فرار کنن.
کیتی همیشه آرزوی ازدواج کردن و تشکیل خانواده با یک مردی رو داشت. آرزوی یک زندگی عادی رو داشت، زندگی که میلیون ها نفر دارن تجربهش میکنن. اما حالا با خودش فکر میکرد کدوم مردی قراره با من، با این چهره با ازدواج کنه؟ اصلا چرا باید زنده باشم؟ حالش در حدی بهتر میشه که دیگه حتی میتونست برای خودش توی خیابون راه بره و از بیمارستان مرخص شه، هر از گاهی سر بزنه برای ادامه درمانش. و وقتی که توی خیابون راه میرفت میدید که همه با تعجب نگاش میکنن، بعضی ها با یک حالت دیسکاستینگ، میدونید یه همچی حالتی، میدید که بچه ها میترسن، بچه ها با مثلا انگشتشون اینجوری اشاره میکنن به چهرش و خب درک میکرد، میگفت من درک میکنم چرا مردم همچین ریاکشنی نشون میدادن. صورت من تبدیل شده بود به صورت یک هیولا و میتونستم درک کنم بقیه از دیدن من چه حسی دارن. از یه جایی به بعد با خودش یک تصمیمی میگیره، میگه بالاخره من همش هی نباید برم بیمارستان دیگه، از یه جایی به اونور این بیمارستان رفتنهای من دیگه تموم میشه و برای همیشه مرخص میشم، میرم خونه. وقتی که برای همیشه برگشتم خونه، یک عالمه از همین قرص هایی که دارم میخورم و جون خودم رو میگیرم و به این کابوس پایان میدم. پدرش دیوید بعدها توی یک مصاحبه‌ای میگه اون زمان انقدر وضعیت صورت کیتی افتضاح بود که حتی من هم به این فکر کردم که شاید زنده موندن برای کیتی گزینه خوبی نباشه، شاید مرگ براش بهتر باشه. میگه که خودم رو سرزنش میکنم بابت این طرز فکر، ولی یادمه یه لحظه با خودم فکر کردم آیا واقعا دلم میخواد دخترم با این ظاهر زنده بمونه؟ صورتش نابود شده، شاید هم قرار باشه برای همیشه نابینا بشه. چه آینده‌ای در انتظار دختر منه؟ میدونید حرفایی که شاید بیرحمانه به نظر برسه، اما اگر کسی توی این شرایط قرار بگیره احتمالاً حس مشابهی رو تجربه میکنه. ولی با وجود همه این تاریکی های، صدای ضعیفی توی ذهن کیتی مدام بهش میگفت نه، جون خودتو نگیر. نمیدونم چرا، ولی به یه دلیلی باید زنده بمونی. زنده موندنت یه دلیلی توی این دنیا داره. و خلاصه اینجوری میشه که جون خودش رو نمیگیره. کیتی خیلی خوش شانس بود که تحت مراقبت یه تیم پزشکی فوق‌العاده حرفه‌ای و خوب قرار گرفت. یک دکتری به اسم محمد علی جواد، یک جراحی بود از جراحای پلاستیک توی انگلیس، خیلی جراح خوبی بود، پاکستانیه و درمان کیتی رو به عهده گرفت. یه توضیحی راجع به هزینه‌های درمانش بدم بهتون. هزینه درمانی کیتی کاملا رایگان بود و توسط NHS، سرویس سلامت ملی بریتانیا، تامین شد. از اونجایی که این حمله یک جرم خشونت آمیز محسوب میشد، دولت بریتانیا هزینه تمام جراحی‌ها، مراقبت‌های بیمارستانی و توانبخشی کیتی رو قبول کردند. علاوه بر این، خود دکتر محمد علی جواد و تیمش خیلی از جراحی‌های پیشرفته بازسازی صورت کیتی رو بدون دریافت هزینه انجام دادن. اما جراحی‌های کیتی فقط محدود به بیمارستان‌های داخل بریتانیا نبود. بعدها برای ادامه درمان و برخی از عمل‌های ترمیمی به یه مرکز تخصصی توی فرانسه فرستاده میشه که خب اونجا هم هزینه‌های درمانش توسط خیلی از خیریه‌ها و سازمان‌های پزشکی تامین شد. حالا چی کار کردن؟ تیم جراحی تمام پوست صورت کیتی رو برداشتن و از یک جایگزین پوستی به اسم متروم، اگر اشتباه نکنم تا درست تلفظ کنم، برای بازسازی اولیش استفاده کردن. این روش اولین بار بود که توی انگلستان در یه عمل واحد انجام می شد. بعد از جراحی کیتی مجبور بود روزانه 22 ساعت یک ماسک پلاستیکی روی صورتش بذاره. ماسکی که باعث می شد زخم‌ها صاف بشن و پوست صورتش مرطوب بمونه. اما فراموش نکنیم مسیر بهبودی کیتی فقط فیزیکی نبود و یک جنگ طولانی داره و دردناک. خب داره خیلی درد میکشه. اینا همه پروسه های دردناکیه. این همه عمل جراحی کردن، این همه داروی بیهوشی گرفتن، اینا همه دردناک روی صورت. و اینا به کنار، از نظر روانی هم کیتی خیلی آسیب دیده. ببینید تا اینجا کیتی بیش از 250 عمل انجام داد طی 9 سال بعد. خیلیه. 250 عمل توی 9 سال انجام داد که صورتش قابل تحمل شه، که صورتش جوری بشه
که حالا هم زنده بمونه هم صورتش جوری بشه که توی خیابون بقیه وحشت نکنن که نگاش میکنن. پروسه‌ای که جلوی رو داشت پیوند پوست بود، جراحی‌های ترمیمی بود و خب یک بازسازی کامل صورت. این عملها فقط جهت زیبایی نبودن، برای این بودن که کیتی بتونه کارهای ساده‌ای رو بکنه که ما همین الان تو صورتمون داریم انجامش میدیم. مثلا کیتی نمیتونست پلک بزنه. چند تا از جراحیاش مربوط به این بود که فقط بتونه پلک بزنه. کیتی نمیتونست لبخند بزنه. چند تا جراحی انجام داد که صورتش توی حالتهای لبخند یا حتی ناراحتی قرار بگیره. اصلا نمیتونست اجزای صورتش رو تکون بده و ببینید چه چیزهای ساده‌ای رو ماها گاهی داریم و تا از دستش ندیم متوجه نمیشیم. علاوه بر اینا فراموش نکنیم که اسید روی دستهاش هم ریخته بود، به دستهاش هم آسیب زده بود، مجبور بودن چند تا جراحی روی دستاش انجام بشه. سوای باز موضوع ظاهر زیبایی، یه سری از عصب‌های دستاش از کار افتاده بود و از دستهاش هم نمیتونست درست و حسابی استفاده کنه. گفتیم بیناییش خیلی به مشکل خورده بود. توی یک چشم همیشه نابینا میمونه. یک چشمش هرگز بیناییش رو نمیتونه به دست بیاره. اما چشم دیگرش رو با چندین و چند عمل جراحی و یه سری درمانهای خاص میتونن تا حدی بهبود ببخشن. باز هم ویژنش مثلا مثل ما نیست، وقتی یه چشمون رو میبندیم یه چشمون رو باز نگه میداریم اونجوری اون قدری که ما واضح و کلیر همه چیز رو میبینیم نمیتونه ببینه، اما خب میتونه تا حدی ببینه. حالا یه مقدار مثلا دیده اون یه دونه چشش هم که کار میکنه تاره. بعد از این اتفاقا میبینه دیگه نمیتونه توی اون آپارتمان داخل لندن زندگی کنه، چون اصلا سوای حالا خاطرات خیلی بدی که داشت و حالش بد میشد، هر موقع توی خونش میرفت یاد دنیل میافتاد و این چیزا. نیاز به مراقبت‌های شبانه روزی داشت، نیاز داشت که مادرش، پدرش، یه پرستاری، یه کسی که و خب کی توی اینجور شرایط واقعا بیشتر از مادر و پدر آدم دلسوزن؟ پرستار کجا انقدر دل میسوزونه؟ حالا شما هر چقدر پول هزینه کنی. برای همین مجبور میشه برگرده دوباره پیش خانواده‌اش، برگرده به همون شهری که داخلش بودن، با مادر و پدرش دوباره زندگی کنه. خواهرش سوزی در کنار پدر و مادرش ازش مراقبت کنن و خب این اتفاق برای کیتی خیلی بد بود، مثل سقوط دوباره‌ای بود. کیتی که توی جوونی به محض تمام کردن درسش رفته بود توی لندن، مستقل شده بود، طعم استقلال رو چشیده بود، الان این استقلال رو کامل از دست داده بود. حس می‌کرد دوباره تبدیل شده به یک کودک وابسته، هیچ کاریشو نمیتونه خودش انجام بده، نه دستشویی میتونه بره، نه حموم میتونه بره، نه غذا میتونه بخوره، هیچ کاری رو توی هفته ها و ماه‌های اول نمیتونست انجام بده و سوای تمام اینا با افسردگی و PTSD شدیداً داشت دست و پنجه نرم میکرد. اما خب میتونم بگم واقعا شانسی که آورده بود، یک شبکه حمایتی قوی از دوستها و خانواده کنارش بودن و توی این مسیر مخصوصا مادرش دایان یه ستون اصلی توی زندگیش بودن. هر روز بهش امید میدادن، انگیزه میدادن، به خصوص مادرش. و خب واقعا اگر این حمایت ها رو نداشت معلوم نیست چه بلایی سر خودش می آورد. اما با وجود تمام اینا، یکی از سخت‌ترین مراحل بهبودی واسه کیتی کنار اومدن با چهره جدیدش بود. زخم‌های شدیدی که براش پیش اومده بود، نابینایی توی یک چشمش و احساس شرم، ناامنی، هر موقع از در خونه میخواست بزنه بیرون میترسید یه نفر بیاد دوباره این کارو کنه. حالتی شده بود که هر کسی رو میدید که یک لیوانی دستشه میترسید. و خب اینا همون PTSD دیگه. anyway کم کم یاد گرفت با واقعیت جدید داخل زندگیش کنار بیاد، کم کم بتونه اعتماد به نفس از دست رفتش رو بسازه. واقعا داشت برای زندگیش می جنگید و موقعیه که حالا باید با هر دوتا مهاجمهاش توی دادگاه روبرو بشه. بله، الان میخوایم برگردیم به دنیل و استفن. هر دوشون رو پلیس دستگیر کرده، زندانن و منتظرن که دادگاهاشون آغاز شه، محاکمهشون شروع شه. خوشبختانه کل حمله‌ای که به کیتی شده بود روی دوربین‌های مداربسته ثبت شده بود، از ابتدای قبل از این که حمله بهش آغاز شه، از موقعی که اتفاق میفته، از بعدش که کیتی بدو میره توی اون حالت کفه‌ای که مثلا آب روی صورتش بریزه. اما سوالی که الان میخوایم بهش جواب بدیم، چرا استفن حاضر شد این کار رو برای دنیل یا حالا همون دنی انجام بده؟ استفن که مشکل شخصی با کیتی نداشت. چرا؟ به خاطر اینکه دنی یک شخصیت به شدت
کنترلگر داره و خیلی راحت میتونست ذهن آدم‌های اطرافش رو دستکاری کنه. میتونست از دیگران سوء استفاده کنه برای اینکه به اهداف خودش، به منافع شخصی خودش برسه. استیون رو متقاعد کرده بود که کیتی زن بدیه، اومده به من آسیب زده و بعدش میخواد منو ترک کنه، این زن باید تنبیه بشه. و میدونید مهارت‌های دستکاری ذهن که اینجور آدم‌ها دارن دیگه، ما زیاد تو پرونده‌های جنایی بررسی کردیم. کاری کرده بود که استفن باور کنه که این کار خوبیه، موجه کارش، لازمه، باید بکنه. ولی توی دادگاه‌ها کیتی این حرف‌های استیون رو قبول نداشت و خیلی من باش موافقم. میگه که تو یک شخص بزرگسال بودی، به استیفن اینا رو میگه تو یک شخص بزرگسال بودی و میتونستی از قدرت تحلیل و عقل و مغز پوسیده سرت استفاده کنی. در نهایت میتونستی این کار رو قبول نکنی، میتونستی هر لحظه کنار بکشی، ولی تو خودت قبول کردی، تصمیم گرفتی که بیای و به من آسیب بزنی. توی سال 2009 استفن به جرم توطئه برای آسیب جدی با نیت قبلی گناهکار شناخته شد. 12 سال زندان بهش دادن. خیلی کمه 12 سال برای اینکه شما زندگی یک نفر رو نابود کردید. اما خب طبق قوانین بریتانیا وقتی که 6 سالو میگذروند میتونست واجد شرایط آزادی مشروط بشه و همین اتفاق هم میفته. بعد از گذشتن 8 سال توی سال 2018 آزاد میشه، اما خب خیلی زود اون قوانین آزادی مشروطش رو نقض میکنه، مثل اینکه یک خلافی میکنه و از بریتانیا اخراجش میکنن. اما بریم سراغ دنیل که مغز متفکر این حمله بود. دنیل به جرم تجاوز، توطئه برای آسیب شدید بدنی و درخواست برای ارتکاب قتل به حبس ابد با گذراندن حداقل 16 سال زندان محکوم میشه. قاضی پرونده توی دادگاه‌ها میگه این 2 نفر چهره خالص شیطون رو به جامعه نشون دادن. این پرونده واقعا وحشتناک و شوکه کننده است. شما عامدانه با برنامه ریزی تصمیم گرفتید زندگی یک نفر رو برای همیشه نابود کنید، با پرتاب یه ظرف پر از اسید به صورت اون شخص از فاصله نزدیک. کیتی توی دادگاه یک بیانیه خیلی تاثیرگذاری رو میگه. خیلی ها گریه میکنن، خیلی ها خشمگین میشن از کاری که این 2 نفر کرده بودن سر کیتی و من یک خلاصه ایشو میگم. میگه که من آیندم رو از دست دادم، شغلم، روانم، بدنم، ظاهرم، اعتماد به نفسم و این لیست ادامه داره. تنها چیزی که برام مونده یک پوسته خالیه. یک بخشی از من مرده و هرگز بر نمیگرده و این از مرگ هم بدتره. توی سال 2024 دنی یه بار درخواست آزادی مشروط داده بود، یعنی رسیده بود که دیگه اون 16 سالشو گذرونده بود، به درخواست آزادی مشروط رسیده بود، درخواست هم داده بود اما رد شده بود و مشخص نیست که آیا هرگز بتونه از زندان آزاد شه یا نه. کیتی امروز 41 سال است، ولی فقط یک بازمانده حادثه نیست، بلکه به یک مدافع قدرتمند برای قربانی‌های خشونت و حمله‌های اسیدپاشی تبدیل شده. تصمیم گرفت که داستانش رو با دنیا به اشتراک بذاره، از تجربیاتش برای آگاهی بخشی درباره حمله‌های اسید، خشونت و سوء استفاده عاطفی صحبت کنه، به دیگران بگه، توی پادکست‌های مختلف، توی ویدیوهای مختلف. کنترل زندگیش رو دوباره به دست گرفت. الهام بخش خیلی از آدم‌ها شد، الهام بخش خیلی از زنان دیگه‌ای که درگیر مشکلات مشابهی بودن. یک کتابی نوشت به اسم بیوتیفولیا، حالا همون زیبا، توی سال 2009. یک مستندی دربارش درست کردن. این مستند از کانال 4 بریتانیا پخش شد به نام کیتی دختر زیبای من. و چیزی که تو پرونده برای من خوشحال کننده بود مقداری این بودش که کیتی به رویای خودش رسید. توی سال 2015 با یک آقایی به اسم ریچارد جیمز ازدواج کرد. الان 2 دختر داره و این دقیقاً همون چیزی بود که همیشه آرزوشو داشت، همیشه دلش میخواست
ازدواج کنه، بچه دار بشه و بعد از این اتفاق فکر میکرد هرگز دیگه نمیتونه ازدواج کنه. کیتی از یک حمله واقعا وحشتناک جون سالم به در برد، چون حالا بحث اون زیبایی چهرش یک چیزی بود، بحث این که اصلا این آدم زنده میمونه یا نه اسید تا قورت هم داده بود، خیلی بعضش افتضاح بود. یک مسیر خیلی سختی رو پشت سر گذاشت و خب فراموش نکنیم سوای حمایت اطرافیانش، اراده بی‌نظیر خودش هم توی این مسیر واقعا قابل صحبته، باید اشاره بشه بهش. اینکه بالاخره واقعیت زندگیش رو پذیرفت که حالا که این اتفاق واسه من افتاده چجوری باید این موضوع رو رفع کنم، چجوری باید حل کنم. الان یک فعال اجتماعی، سخنرانی‌های مختلف میره، فعالیت‌های انسان دوستانه انجام میده، الهام بخش هزار نفره. همچنان برای قربانی‌های اسید پاشی و افرادی که مورد سوء استفاده های عاطفی قرار میگیرن داره فعالیت میکنه، مبارزه میکنه با این مسائل. توی یکی از صحبت‌هاش میگه حمله های اسید یکی از ترسناکترین انواع خشونته، مخصوصا وقتی که از طرف یک مرد خشمگین انجام میشه، مردی که نمیتونه با رد شدن کنار بیاد، نمیتونه نشنیدن رو بشنوه. این نوع حمله ها نشون میده که چطور بعضیا فکر میکنن حق دارن زندگی یک نفر رو کنترل کنن و صرفا اگر اون یک نفر نخواد دیگه باهاشون باشه میتونن زندگی اون زن رو نابود کنن. چرا؟ چون فقط زنه نخواسته باهاشون باشه. در انتهای این پرونده چیزی که بیشترین احترام رو برای کیتی و قربانی‌های مشابه ایجاد میکنه اینه که با وجود تمام سختی‌ها این افراد تونستن با قدرت ادامه بدن، دوباره زندگیشون رو از نو بسازن. خیلی ها ممکنه هیچ وقت چنین فرصتی رو پیدا نکنن، اما کیتی ثابت کرد که حتی از دل تاریک ترین اتفاقها و کابوسها هم میشه یه راهی برای ادامه زندگی پیدا کرد. پرونده امروز به اتمام رسید و مرسی تا اینجا با من همراه بودید. خیلی پرونده دردناکی بود. اصلا من جیگرم کباب شد تا این مطالب رو جمع‌آوری کنم و تحقیق کنم و چند بار از روی متن بخونم، حفظ کنم، بیام برای شما تعریف کنم. خیلی برای من ناراحت کننده بود. میدونید داشتم با خودم در طول پرونده تمام مدت به این فکر میکردم که تازه کیتی جزو خوششانس ها بوده. شما حساب کنید تو همین کشور خودمون چند تا حمله اسید پاشی تو صورت زنان اتفاق افتاده. کجا دولت اینجوری پشتشون بودن؟ تمام هزینه های کیتی رو خود دولت بریتانیا داد، خیریه ها دادن، دکتر داد. کجا این اتفاق ها توی خیلی از کشورهای دیگه میفته؟ خیلی دوست داشتم این داستان رو براتون تعریف کنم، به احترام کیتی، به احترام زنهایی که تو کشور خودمون یا هر جای دنیا، کشورش اصلا مهم نیست، زنانی که اسید پاشی براشون اتفاق میفته. ما فقط یه بخش از داستان رو میشنویم، آخه رو صورت فلانی اسید پاشیدن و الان دیگه چهرش تغییر کرده. میدونید همین. و من خودم تا موقعی که با این پرونده آشنا شده بودم واقعا عمق درد کشیدن رو نفهمیدم تو پرونده های اسید پاشی و لازم دونستم این رو به صورت پابلیک بیام برای شما هم تعریف کنم. فکر میکنم کمترین کاریه که میتونیم انجام بدیم برای آگاهی سازی، ولی خب واقعا پرونده‌ای بود که قلبم رو به درد آورد، خیلی ناراحت هم کرد و خیلی دوست دارم نظر شماها رو بخونم. دوست دارم برام کامنت بذارید، هر نظری که دارید برام بنویسید، همه رو میخونم. اگر که بار اول بود این ویدیو رو از من دیدید، تا اینجا هم همراه هستید، یعنی اینکه خوشتون اومده از ویدیو باشه، بیایید با هم صادق باشیم. پس دکمه سابسکرایب رو بزنید چون منو خیلی خوشحال میکنه. شما شاید یک کلیک ساده کنید، اوکی، زحمتی که براتون هزینه که نمیندازه، وقتتون رو نمیگیره، یک کلیک ساده است، اما انقدر منو اینجا خوشحال میکنه، انقدر منو خوشحال میکنه که نمیدونید. اگر هم فراموش کردید که لایک کنید، باز دابل چک کنید. حتی بعضی وقتا اگر با وی پی ان اومده باشید لایکتون میپره به خاطر وی پی ان و این داستانا. لایکتون هم خیلی منو خوشحال میکنه چون اینگیجمنت پیج رو میبره بالا، باعث میشه که یوتیوب ویدیو رو به افراد بیشتری نشون بده و خب خستگی از تن من و تیمم در میره. به زودی با یه پرونده جدید میام سراغتون. مراقب خودتون باشید. با امید روزی که دیگه اسید پاشی در دنیا نبینیم.